من مهاجرم خسته از درد غربت، من مهاجرم خسته از جفای زمان، خسته از نگاه‌های بالا و پایین، خسته از دلسوزی‌های پر از حقارت. پرنده‌ای که آشیانش سوختند، پژمان آرزوهایم در باد رها. هنگامی که حریر خیال را بر فراز ابرها می بافتم، کابلم وطنم آشیانم را گرفتند تحفه درد و علم رنج خداحافظی و رفتن‌های بی آمدن به مقیاس یک کهکشان. انعکاس سنگین صدای خداحافظی مادر با فرزند، اشک پنهانی خداحافظی یک پدر. می گفتند مهاجرت درد بی درمان است. یقینم، باورم، ایمانم زمانی که دیگر نه وطنی داشتم و نه آشیان. می گفتند زمان درمان هر دردی است، گمگشته در آن زمان، اما نه ناامید. به جد می دانم پژمان که سنگین درد نسل من، درد یک مهاجر، آغاز یک خروش بلند خواهد بود. بسان بلنداهای خیال که به محال ماند. نسل من نسل درد و خون و آوارگی، آوای در گلو خفته. نسل من در قهر امواج دریای بغض و کینه، کشتی شکسته زندگی را ناخدایی می کند. او یک قهرمان است، او نامش مهاجر است. مهاجر یعنی قهرمان، مهاجر یعنی قهرمان.